عرض سلام و درود گرم به شما بینندگان محترم، نوید محمدزاده هستم با برنامه زنگ سلامت 160. امیدوارم که همیشه شاد و تندرست باشید و زندگیتون بدون درد و ناراحتی باشه. متاسفانه آدم هیچ وقت قدر سلامتیشو نمیدونه مگه اینکه دچار آسیب و بیماری بشه. و حالا ما به خاطر اینکه صبح تا شب با بیماران سر و کار داریم این مسائل رو از نزدیک میبینیم، ولی یه نفر از شماها که خوشبختانه تا حالا ناراحتی و بیماری ندارین نمیتونین تصور بکنین که یک درد حتی خیلی کوچک و یا یک آسیب خیلی کوچک چقدر میتونه شما رو دچار استرس و ناراحتی بکنه و خیلی از مسائل و موضوعات روزمره زندگیتون هم تحت تاثیر قرار بده. و یکی از دلایلی که همجوری که تو برنامه پیش اشاره کردم هر از چندگاهی به این سوالات شما بینندگان میپردازم، اول از اینکه تونسته باشم یک رابطه‌ای بین ماها باشه و کمکی بهتون بکنم در مورد جوابهایی که میدم، و دوم اینکه افرادی که سالم هستن بدونن که یک ناراحتی کوچک چقدر میتونه زندگی را سخت بکنه و مخصوصا وقتی از زبان خود بیمار بشنوی. خب بدون صرف وقت به سراغ سوالات شما عزیزان میرم. در این برنامه سوالات زیادی میاد، سعی میکنم به یه سری از اونا در این برنامه پاسخ بدم، و اگه سوالی دارید و یا ناراحتی دارید تقاضا میکنم حتما به سایت یوتیوب و تلگرام و وبسایت و غیره سر بزنید و سابسکرایب کنید تو یوتیوب کانال ما، و اگه احیانا بیماریتون تو اون برنامه ها نبود و یا به هر دلیلی مشکلتون طوریه که قادر به درمانش نبودین تا به حال، میتونید برای بنده بفرستید. یه خانم گرامی اسم خانم منصوره فکر کنم گفتن که آیا پیاده روی برای پاهای پرانتزی خوبه یا نه؟ خب در رابطه با پاهای پرانتزی و مشکلات زانو چندین برنامه داشتیم. اول از همه از شما بیننده عزیز میخوام که این برنامه های مربوط به پاهای پرانتزی که ناشی از مشکلات ژنتیکی است را حتما ببینید. البته در یه سری از مواقع این پاهای پرانتزی خیلی زیاده که نیاز به جراحی داره، و در اکثر مواقع دیگه که احتیاج به جراحی نیست فیزیوتراپی میتونه خیلی کمک بکنه. منتها دیگه برای پاهای پرانتزی هیچ مدالتی تأثیری نداره، بایستی فقط شما اول از همه اون قسمت قوس زانوتون رو که حالت پرانتزی داره را یه چند جلسه با تکنیک های دستی و تکنیک های ریلیزینگ خیلی خوب مثل ماساژ و غیره رو اونا کار بشه، درد اینا کاملا بیاد پایین. معمولا کسی که پای پرانتزی داره در واقع از جلو که به زانو نگاه بکنیم متوجه میشیم که یه قوسی به بغل داره، و اونجور مواقع اون بافتا همه به خاطر فشار نادرستی که به اونجا وارد شده حالت خشکی و تنز و درد رو دارن و بایستی اونا تمام راحت بشه، یعنی دردش از بین بره. بعد شروع کنیم به یک سری تمرین های خاصی که در اون برنامه های زانو به طور مفصل به اونا پرداختیم. و پیاده روی بله خیلی مزایا داره. شما البته اینم اینجوری بگم که هیچ تمرین و ورزشی برای پاهای پرانتزی ضرر نداره، البته اگه شما بخواین یه سری ورزش مثل فوتبال، بسکتبال، دویدن و غیره رو انجام بدین دچار یه سری درد در اونها خواهید شد. البته نه همیشه، یه سری از افراد که اون هم باز با یه سری تمرین های تخصصی مثل تمرین های بالانس بورد که در دو هفته پیش نشون دادم خیلی مفید هستن برای پای پرانتزی، و سایر تمرین های ناحیه زانو که در واقع درسته شما پاتون صاف نیست و فشارهای زیادی به اون ناحیه وارد میشن، ولی برای مقابله با اون شما میتونید قدرت و استقامت و کیفیت اون بافت‌های بغل زانوتون رو بالاتر ببرید که بتونه
دیرتر دچار آسیب بشه. در واقع وقتی که مشکل ژنتیکی ما داریم، با بالا بردن مقاومت در اون بافت‌های مرتبط با ناحیه میتونیم دیرتر دچار آسیب بشیم و یا اصلا نشیم. پس بهترین کار و راه حل یه سری تمرین‌های خوب مختص پاهای پرانتزیست که تو برنامه زانو اونو اشاره کردم و ببینید، و همچنین پیاده روی هم خیلی عالیه. در کنار پیاده روی معمولی که شما انجام میدین، سعی کنید بر فرض تو پارک دارین پیاده روی میکنید یا تو جیم یا هر جایی، یه 100 متر 200 متر هم بغل را برید، از بغل را برید، یعنی چپ و راست برید و برگردید دوباره به طرف دیگه و عقب عقب را برید یه 100 متر 200 متر، و تمرین های با وزنه خیلی خوبه برای اون قسمت، و همچنین تمرین هایی که کل پا به عنوان یک قسمت کار میکنه. به عنوان مثال شما رو بغل دراز کشیدید، بعد پاتونو میتونیم بیاریم بالا و ببریم پایین، مونتا اون ورزش بیشتر رو ناحیه ران شما تاثیر میذاره، ولی وقتی که بر فرض از یک نفر بخواید یک کم مقاومت به مچ پاتون بده، خیلی کم، و شما پاتون به طرف بالا هول بدین، در واقع رو کمر رو بغل خوابیدین و از یه نفر میخواین که دستشو بذاره رو مچ پاتون و شما پایتون رو به طرف بالا فشار بدین، اون باعث میشه که دقیقا نیرو به قسمت همه البته پا وارد میشه، منتها تو اون قسمت وسط که قسمت زانوست نیروی خیلی خوبی وارد میشه و باعث تقویت اون بافتا میشه. و ممنونم از سؤال خوبتون. یک آقای به اسم آقای سلطانی گفتن که 40 سالمه، زانو درد در همه موارد دارم، مخصوصا پا شدن و نشستن، پله بالا پایین رفتن بجز زمان نشستن. خب میدونیم که موقعی که میشینید فشاری به زانو وارد نمیشه، هرچند همونی که در برنامه هفته قبل اشاره کردیم، اگه شما به طور مدت زمان زیادی بشینید باز میتونه برای زانوتون هم خوب نباشه. ولی دوست عزیز شما اطلاعات کافی بفرستین ببینیم علت اصلی این درد زانوتون چیه. با مشخصات کمی که دادیم بنده فکر میکنم یک آسیبی در زانوهاتون هست که باعث این مشکلات میشه، که میتونه یا التهاب تاندون کشکک زانوتون باشه یا قضروف کشکک زانو خوب کار نکنه، و یا عدم استابلیتی یا ضعف زانوهاتون هست که باعث این درد میشه موقع نشستن و برخواستن و یا پله پایین بالا رفتن، و الا زانوی معمولی نبایستی درد بکنه. با شما هم توصیه میکنم برنامه های مرتبط به زانو رو ببینید و آرزوی سلامتی دارم براتون. خب برسیم به یک سری سوالاتی که دوستان از طریق تلگرام فرستادن. یک آقای خانم به اسم شکوری نوشتن سلام، در ناحیه لگن سمت راست التهاب ساکرو-ایلیاک دارم، صبح ها بیدار میشم به علت خشکی و درد منتشر به رانها، امکان جوراب پوشیدن برام فراهم نیست، پاهام انگار توی یک کفش تنگ جا گرفتن، یک سال طبق تجویز روزانه 100 واحد اندومتاسین مصرف میکنم و هر روز یک سینورا از گروه داروی رمیکیدی که احتمال رمیدی باید باشه تزریق میکنم، یه دکتر دیسک تشخیص داده، یکی دیگه سرخوردگی مهره و دکتر روماتولوژیست در اردبیل IS و روماتولوژیست تهران تشخیص ایشونو بنا به آزمایشات دیگه رد میکنه، ارتوپد هم میگه سیاتیک داری، یکی دیگه میگه مهره 4 و 5 مشکل داری، در مجموع در کمرم احساس درد ندارم، فقط سمت راست در ساکرو-ایلیاک در قسمت بالا سمت راست ناراحتی دارم، موندم چه کنم، از مصرف اندومتاسین و تزریق هم نگرانم، چندین جلسه اول شروع به فیزیوتراپی هم رفتم افاقه نکرده، با اندومتاسین دردم کمتر میشه، چنانچه نیاز به مراجعه به متخصصی خاصی دارم، ممنون میشم راهنمایی بکنید. خب این یکی از نمونه هایی است که وقتی یک نفر دچار درد میشه چقدر
سختی و مشکلات دیگه‌ای داره. به ده‌ها متخصص مراجعه کرده و برای یکی از آشنای بنده هم همچین مشکلی پیش اومده بود که دیدم شاید 20 تا 30 نفر متخصص دیده. و یکی از مشکلاتی که توی جامعه ما هم هست، در یک سری برنامه فکر می‌کنم در این موضوع صحبت کردیم، وقتی درسته بیمار ناراحتی داره و تا موقعی که ناراحتیش خوب نشده اینقدر مراجعه میکنه تا بالاخره یکی دردش رو تسکین بده، ولی اینم از یک طرف نبایستی به یک مدلی در بیاد که البته شده در جامعه ما، هر کی هر دردی داره میره پیش یه دکتر، میاد تا یه چهار روز نگذشته دوستش میگه برو پیش اینه که دکتر، بعد باز پسر خالش میگه برو پیش این متخصص، اون متخصص معرفی میکنه میگه برو پیش یکی دیگه، همینجوری به جای اینکه به درمان اون بپردازه صبح تا شب دنبال دکترهای مختلف میگرده و در آخرم درد و کشیده و به همچین شرایطی میخوریم که در تشخیص حتی مشکل پیدا میشه. دوست عزیز، بنا به اطلاعاتی که شما دادین بنده فکر میکنم حالا درسته ساکرایلیاک جوینت شما آسیب دیده، ولی احتمال 90% به بالا بنده فکر میکنم بورسایتیس یا اینفلمیشن و التهاب در تاندونهای بغل رانتون رو دارین شما، قشنگ سر پاک وامیسین از بغل هیپتون رو دست بزنید اونجاها درد داره، و یا قسمت با مایچه های پیریفورمیس و غیره هم حتما خیلی تنز و خشک هستن، شما باید پیش یک همکار فیزیوتراپیستی که تکنیک های ریلیزینگ بلده برید تمام اونها رو با تکنیک های دستی ریلیز بکنن برای شما. بعد اون قسمت بورسایی هست بغل این کنار مفصل ران و لگن و اونو ریلیز بکنن. بایستی این تاندون هایی که التهاب کردن، ده ها تاندون اونجا هست، تمام اینا ریلیز بشه و با تکنیک های مثل فریکشن، البته اینا درد دارن ولی این تکنیک های فریکشن خیلی مؤثرن برای تاندونایتیس و بورسایتیس، و در کنارش اولتراساوند خیلی خوب جواب میده، همزمان یه سری تمرین های خیلی خوب. یک برنامه هم در این مورد داشتیم، حتما اون رو نگاه کنید، تمرین های مرتبط رو انجام بدین و پیش یک همکار فیزیوتراپیست هم برین کمکتون بکنه. این داروها ببینید، دارو شما درسته اشاره کردین یکم دردتون تسکین میده ولی خوب نمیکنه متاسفانه. 80-90% بیماری های دستگاه ماسکولوسکلتال با دارو خوب نمیشن. بهترین کاری که شما میتونید در رابطه با دارو بکنید، همون هفته اول که اکوت پین دارید یک هفته ماکسیموم آنتی اینفلاماتوری دراگ یا داروهای ضد التهاب مثل آیبوپروفین و دکلوفنات استفاده بکنید. اگه خوب کنه همون هفته اول میکنه، اگه نشد دیگه استفاده اونا چندان تأثیری نداره به جز ضررهایی که برای معده و غیره ایجاد میکنه. خب یه خانمی به اسم لارا گفتن از ایران تلگرام میدم، در یک تصادف با موتور ران و ساق پای من به شکل بدی شکست، بعد 5 ماه ران من جوش خورده اما ساق پا نه، دکتر مجبور شد پیچ ساق پا را در بیاورد تا استخوان ها به سمت هم کشیده شود و جوش بخورد، آمپول سینوپار هم تجویز کرد 10 روز بزنم. آیا ساق پای من که دیر جوش خورده دلیلش چیست و چه کار میتونم انجام بدم؟ خب متاسفانه اینجور مشکلاتی که چند تا شکستگی نفر داره یا بیماری های مختلف داره تقریبا میتونم بگم رو همدیگه تأثیر میذارن. و بیننده عزیز، دلیلی که ساق پاتون رو جوش نخورده احتمالا یا فیکسیشنش خوب نبوده و یا بعد جراحی یه سری این نکات خیلی مهمی هست که ما بایستی بدونیم چقدر فشار بیاریم به اون پا، کجا فشار بیاریم، چقدر فشار نیاریم. خیلی از مواقع عدم استفاده خوب از اون ساق پا باعث میشه که استخون جوش نخوره. اصلا یکی از بهترین راههایی که استخون جوش میخوره مقدار فشار مناسبی که شما به اون بافت وارد میکنید. با من مثال ساق پایتون شکسته، بعد اینکه زمان ایموبلایزینگ یا گچگیری یا فیکسیشن حالا 6 هفته است معمولا گذشت، شما بایستی شروع کنید به فشار آوردن روی اون پا، راه رفتن روی اون پا و یک سری تمرینات که باعث بشه این استخون جوش بخوره. و امیدوارم که شما یک سری تمرین های خیلی ساده رو شروع کنید انجام بدید. بازم میتونید به برنامه های
شکستگی ها مراجعه بکنید که چندین برنامه داشتم، به بیماری ها و ناراحتی مچ پا و زانو شروع کنید، نگاه کنید. تمرین های خیلی خوبی در اونجا هست که میتونید کمک خیلی خوبی به خودتون بکنید. و ممنونم بابت سوالتون. یک آقا یا خانمی به اسم SHB، اینا دیگه اسمای مختصر و چیز تلگرامی است، من نوشتن: سلام جناب دکتر، برنامه های شما بی‌نهایت عالی، سپاس. یک سوال داشتم، لطف کنید راهنمایی بفرمایید. نوشتن: 10 ماه پیش زمین خوردم، استخون روی پام کف شکست، منظورشون روی کف پای احتمالاً. 6 هفته تو گچ بودم، چون ایران بودم دکتر گفت فیزیوتراپی نمیخواد. متاسفانه بعد از اون انگشتان پام سر شده، نمیدونم چه کنم، خیلی اذیت میشم و ممنون میشم راهنمایی بفرمایید. من آلمان زندگی میکنم. با سپاس از شما استاد توانا، مهربان، گل و دوست داشتنی. ممنونم بابت محبتتون. ببینید خانم محترم، شما این تمرین های مربوط به کف پا و مچ پا هستن، شروع کنید از همون تمرین های ساده. انگشتاتون رو خم کنید، راست کنید، منقبض کنید، ماچ کف پاتون و مچ پاتون رو شروع کنید. بعد رو پاشنه پا بلند شید، بیارید پایین. بعد رو یک پا بلند شید، برید پایین. و تمرین های خوبی برای زانوتون انجام بدین. وقتی که یک جای از بدن درد میکنه با مثال انگشتاتون، شما نبایستی فقط به تمرین های اون 4 تا انگشت اکتفا بکنید، بایستی همیشه اون قسمت های وسیع تری را تمرین بدید که اثرات بهتری داره. چون میتونید تصور بکنید که ایشون انگشت پاشون سر میره، خب موقع راه رفتن اذیت میشه، موقع پا شدن نشستن اذیت میشه، و به همین خاطر فشارهای بیشتری به قسمت‌های مختلف دیگه پاشون هم وارد میشه که با 4 تا تمرین اونها هم کمک میکنه. امیدوارم برنامه رو ببینید و این تمرین ها رو انجام بدید و آرزوی سلامتی دارم براتون. یک آقای به اسم حسین نوشتن: آقای دکتر محمدزاده سلام، پسر من 17 سال دارد. حدود 2 سال پیش متوجه شدیم که شکل قفسه سینه ایشون حالت قرینه خود را از دست داده و در سمت راست دنده ها به وسعت 1 کف دست قوس بیرونی خود را از دست داده و تقریبا صاف شدند. پس از مراجعه به پزشک و انجام رادیوتراپی متوجه انحراف مختصر حدود 7 درجه در ستون فقرات شدیم. پزشک توصیه به استفاده از بریس کرد که همانند یک پیرهن سخت کل نیمتنه را می پوشند و استفاده از آن بسیار ناراحت کننده است. لطفا راهنمایی بفرمایید. با سپاس، ارادتمند رشادت جو. خب جناب، شما بایستی پسرتون پیش یک فیزیوتراپیست ببرید و اول از همه اون مایچه ها و بافت های قسمتی که قوس برداشته را شما برای پسر شما خوب ریلیز بکنن، اونها را ریلکس بکنن با متد های دستی مختلف، و بعد ورزش های در جهت عکس اون قوس انجام بدین. بنده یه همچین بیماری داشتم، یه آقای بود 2 متر قدش به اسم آقای تد، هنوزم یادم اسمشون. ایشون اومدن با یک درد کمر خیلی شدید و وقتی که معاینه کردم متوجه شدم که کمرش تقریبا اینجوری چرخیده، قوس خورده رفته بالا، که بعدن گفتن که ایشون سالها خیلی به طور پروفشنال سیلینگ میکردن، یه سری قایقایی هست که تو آب میرن با باد، و چون دستا در این حالت مرتب به یک طرف میرن، معمولا جهتی که بادم میاد بیشتر میرن، ایشون دچار مشکل شده بود که دقیقا همین تکنیک ها رو. البته ایشون سنش حدود 37-8 سال، 40 سال بود، ولی پسر شما جوونه و خیلی کمک خوبی میتونه بکنه. بایستی دقیقا همین تکنیک گفتم انجام بدین. اون بافتایی که به خاطر این قوس دچار خشکی و تورم و یه مقدار التهاب شدن و خوب ریلکس بکنن یک فیزیوتراپیست، بعد تمرین های در جهت عکس اون انجام داده بشه که مایچه های اونوری را قوی بکنن، که کمک خیلی زیادی میکنه و پسرتون هم چون جوونه خیلی خوب میتونه از این مشکل بهبودی پیدا بکنه و یا حداقل جلوی وخیمتر شدن اونو میتونه بگیره این تکنیک ها. آقای خانمی دیگه به اسم قسم به پاکی و صداقت اسمشون نوشتن: سلام خدمت جناب دکتر محمدزاده، از خداوند میخوام همیشه سالم و تندرست باشید. این جانب محمودی هستم. مادرم 67 سال سن داره و 8 تا بچه به دنیا آورده.
سال 1374 عمل رحم انجام داده و برداشتن حدود 2 ماه پیش ایستاده با باسن به زمین خورد و بردیم امارای و گفتن 2 تا موره شکسته و یک کمربند فلزی واسش میبندیم. وقتی میخواد بلنشه و بره دستشوی فرنگی و یا پیاده روی درد داره و هنوز خوب نشده، پوکی استخوانم داره 70%. خواستم از شما درگر تقاضا کنم که واسهش چه کار کنیم که خوب شه. با تشکر از شما. خب جناب محمودی، خیلی ممنون بابت سوالتون و امیدوارم که مادر عزیزتون خوب بشه و در کنار بچه عزیزش زندگی خوبی رو داشته باشین. شما بایستی مادرتون پیش فیزیوتراپیست ببرین و ازش بخواین که با یک سری تمرین‌های خیلی ساده که در حتی در حالت درازکش که هیچ فشاری به ستون فقرات نمیاد، شما میتونید 10 و 20 تا تمرین برای ناحیه کمر انجام بدین که باعث اول از همه تقویت اون بافت‌ها و مایچه های دور کمر میشه و از یک طرف خود تمرین، بارها گفتم، یک نوع ایمپالس، یک نوع جرقه است که به شما به بافت شکسته میدین و ترمیم اونو تسریع میبخشید. استخون به تمرین خیلی خوب جواب میده، منتها یه جایی که مثل ستون فقرات هست تمرین ها باستی تخصصی باشه و چون اطلاعات دقیقی ندادیم بنده از اینجا نمیتونم و نمیخوام یه سری تمرین های بدم. چون شرایط مادرتون یکم سنش هم بالاست، ترجیح میدم که شما پیش یکی از همکاران فیزیوتراپیست که در کرمان فکر کنم نوشتیم، بله، همکاران خیلی خوبی رو میشناسم، حتما بریم پیششون و کمک خوبی بهتون خواهند کرد، منتها از نزدیک بایستی معاینه بشن. دوست دیگه گفتن سلام، امروز که برای دریافت پاسخ آزمایش کلسترول به درمانگاه محل رفتم، گفتم در آستانه دیابت قرار دارم، خواهشمندم بفرمایید میتوانم علاوه بر دستور غذایی پزشک که شامل استفاده از هویج، آویشن، کاهو و بادرنج و مانند اونها هست، به ویژه در سالاد و یا ترکیب اونها در دسر استفاده کنم، آیا راهنمایی دیگه دارید یا نه؟ بله، ممنون بابت سوالتون آقای آرش. هممون متاسفانه یه روز میریم دکتر و یا متوجه میشیم که قندمون بالاست یا کلسترول بالاست یا فشار خون بالاست یا پایینه و یا ده ها مشکل دیگه هورمونی و غیره در قسمت ها و ارگان های داخل بدنمون. به همین خاطر همیشه بایستی پیشگیری در اولویت اول قرار بگیره و تنها راه پیشگیری هم یکی تغذیه درست، استراحت درست، فعالیت درست و از همه مهمتر تمرین و ورزش هست که بهترین روش برای پیشگیری از این بیماری‌هایی که اسم بردم و درمان اونها تمرین و ورزش هست. اینجا تمام بیمارانی که دیابت دارن به نحوی تحت نظر فیزیوتراپیست هستن و بهترین کار هم برای این عزیزان و شما تمرین هست. شما از همون پیاده روی شروع بکنید، روزی 5 دقیقه، بعد بکنید 10 دقیقه، بعد برین شنا، بعد دوچرخه سواری، برین تو جیم ورزش بکنید. وقتی که ورزش میکنین اون سوخت و ساز بدن بهتر میشه و علاوه بر اینکه مقدار قند خون شما میاد پایین، پیشگیری میکنه از وخیمتر شدن اون. و چون شما در آستانه هستین، امیدوارم که با تمرین بتونید پیشگیری بکنید با ورزش های خوب و سبک و همینجوری روزانه 5% 2% اضافه بکنید و نگران هیچی نباشین. تمرین برای هیچ بیماری، هیچ ساید افکت و یا اثرات جانبی نداره بجز بهتر کردن. یک دوست دیگه گفتن سلام، من پارگی مینیسک دارم که 10 سال پیش تو تکواندو مشکل پیدا کردم. 2 ماه پیش متوجه شدم ربات من هم پاره شده، منظورشون ربات زانوست. با اینکه رزمی رو کنار گذاشتم الان فقط بدنسازی کار میکنم، مدتی اذیتم میکنه، میتوانم عکسامو بفرستم؟ نظرتون بگید، نگرانم، مرسی از جوابتون. خب دوست عزیز، شما بدنسازی خوبه ولی احتمالا فشار آوردین به زانو. معمولا وقتی بدنسازی آدم کار میکنه، ناخودآگاه از یک طرف بدن و مایچه ها قوی میشن و از یک طرف جو و محیط و اثر میذاره، آدم هی بیشتر و بیشتر انجام میده. شما بایستی اگه میخواین کامل و خوب بکنی زانوتون، پروتکل ریهب برای ACL رو انجام بدین و مینیسک هم باز تمرینات خاص خودش رو داره که در برنامه مختلف زانو باز اونو داشتیم، به عنوان مثال رو بالانس بوردی که
چند هفته پیش داشتیم، میتونید تمرین خیلی خوبی برای مینیسک زانو انجام بدین و همچنین اولتراساوند خوبه که میتونم پیشنهاد بکنم پیش یکی از همکاران فیزیوتراپیست برین اونو براتون انجام بده، به اضافه ده ها تمرین مخصوص مینیسک و ربات زانو که البته ایشون نوشتن گردن و مچ پام هم هست ولی زانو برام مهمتره، دلم هم نمیخواد عمل کنم، اونقدر ناراحتم که از خواب پا میشم میخوام بمیرم، خدا نکنه. امیدوارم شما دوست عزیز این برنامه ها رو ببینید و تمرینات رو انجام بدید. ببینید دوستان، من نمیخوام بگم تمرین معجزه میکنه ولی کمتر از معجزه هم نیست. اینجا ما هر بیماری که میاد فقط با تکنیک های دستی و تمرین خوب میکنه و این یعنی همون فیزیوتراپی مدرن. با تشکر از شما عزیزان و بینندگانی که سوالاتتون رو میفرستین و برنامه ها رو نگاه میکنید، امیدوارم که روز روزگار به همتون خوش باشه و به سلامتی زندگی کنید. تا برنامه بعد و هفته بعد، روز روزگار خوش، خدا نگهدار.